نون خا يا حا با جيم يا ميم با ميم نون ميم تا ميم ثا ميم با يا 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 نون يا تا يا ثا يا نون با لام تا نون لام با يا لام يا تا لام ثا ثا لام نون با نون با نون نون تا يا نون يا تا نون ثا ثا نون جيم حا خا حاثا خابا جيم تا تا حاتا يا جيم با با خاتا تا ها باتا يا ها تاها نون تا ها يا ها با با ها ألف با ها ميم دال ذال جيم دال خا ذال را زا جيم را خا زا